سلام دوستان، امروز یک مقاله ای رو داشتم میخوندم و دوست داشتم اطلاعات این مقاله رو با شما هم به اشتراک بذارم. و اما موضوع مقاله امروز شاید به ظاهر یک خورده عجیب باشه. گروهی از دانشمندها یک پیشنهاد رو دادن که بیایم یک پلتفرم آزاد و رایگان رو تهیه کنیم و درست کنیم که در اون یک کتابخانه جهانی و آزاد از صدای آبزیانی که هنوز بر روی کره زمین وجود دارن در اون جمع آوری کنیم که تبدیل بشه به مجموعه کامل از صدای تمام آبزیانی که هنوز منقرض نشدن. و اما هدفی که دانشمندها از این کار دارن بیان میکنن هم این میتونه باشه که بتونیم گونه‌های جدیدی که هنوز کشف نشدن رو یک جورایی کشف کنیم و حتی گویش‌های متنوعی که بین یک گونه جانوری در مناطق مختلف وجود داره رو بتونیم کشف و یک جورایی تشخیص بدیم. و اما بپردازیم به متن اصلی خود مقاله. و اما مقاله در ابتدا این رو بیان میکنه که همونطور که شهرهایی که بر روی کره زمین وجود دارن سر صدا تولید میکنن و این نشانی از رونق اون شهرها داره، به همین ترتیب هم اون جوامع و اکوسیستم هایی که در زیر آب دارن زندگی میکنن هم یک جورایی صدا دارن تولید میکنن که اتفاقا این نشانه مثبتی هست و نشان از سلامتی اون اکوسیستم ها رو داره. اما در این مقاله و در این پیشنهاد دانشمندها و گروهی از دانشمندها که 17 دانشمند بین المللی رو در خودش جا میده یک پیشنهادی رو دادند که برای درک بهتر تنوع و توزیع و فراوانی گونه‌های مختلفی که در اکوسیستم‌های در زیر آب دارن زندگی میکنن ما بیایم یک پلتفرم آزاد و رایگان رو تولید کنیم که بتونن افراد مختلف اون فایل‌های صوتی خودشون رو در اونجا یک جورای آپلود کنن که همه بتونن از اون استفاده کنن. و اما یکی از دانشمندها روند کار رو به این صورت توضیح میده که افراد مختلف میتونن صداهایی که از جمله صدای قایق‌ها، صدای سوت نهنگ‌های آبی، حتی صدای یخ و بادی که در زیر آب به گوش میرسه رو در این کتابخانه و در این پلتفرم یک جورای آپلود کنن. خب این پلتفرم میتونه تبدیل بشه به یک ابزاری واسه همکارها و دانشمندهایی که دارن در این زمینه تحقیق میکنن که بتونن یک ابزار مقایسه و نظارت دائمی بر اکوسیستم‌های دریایی رو به دست بیارن. حتی ما میتونیم از همچین کتابخانه استفاده کنیم واسه مقایسه دریاهای آب شور و شیرین و اون آبزی‌هایی که در این دریاها دارن زندگی میکنن. و یکی از اولیه‌ترین هدف‌های همچین پلتفرمی هم میتونه این باشه که بتونیم گونه‌های جدید رو کشف کنیم. و اما در ادامه مقاله این رو بیان میکنه که از 250,000 گونه جانوری که در زیر آب دارن زندگی میکنن و شناخته شدن و کشف شدن ما تقریبا صدای اکثر اونها رو میشنیدیم و یک جورای آشنا هستیم به صدای اونها. اما دانشمندها گمان میکنند که همه 126 پستاندار دریایی که تا به امروز شناسایی شدن صدا تولید میکنن. به عنوان مثال نهنگ‌ها از فواصل خیلی طولانی با اون صدایی که تولید میکنن با همدیگه ارتباط برقرار میکنن. اما در یک مقاله دیگری یک دانشمند این رو بیان میکنه که حداقل 100 بیمهره و 1000 گونه از 34,000 گونه ماهی که تا به امروز کشف شدن ما مطمئن هستیم که در زیر آب صدا تولید میکنن. و اما یکی دیگر از محققها این رو بیان میکنه که وجود همچین پلتفرمی و همچین بایگانی عظیمی خیلی اهمیت داره و ما میتونیم از همچین کتابخانه استفاده کنیم واسه درک گفتگوی بین آبزی‌های مختلف در زیر آب. خب این اهمیت داره به دلیل این که تنوع زیستی که در زیر آب داره زندگی میکنه هر روز به دلیل گسترش زندگی انسان‌ها و اون مناطق شهری یک جورای تحت تأثیر قرار میگیره. پس نیاز هست که ما این صداها رو یک جورای ضبط کنیم قبل از این که این گونه‌های جانوری منقرض بشن. و اما بیشتر امید دانشمندهایی که همچین پیشنهادی رو میدن این هست که افراد معمولی جامعه در این طرح شرکت کنند. خب پیشنهاد دانشمندها این هست که شهروندان هر کشور و هر منطقه از همون ابزارهای ساده‌ای که دارن اون صداهایی که در زیر آب تولید میشه رو یک جورایی ضبط کنن و در این پلتفرم آپلود کنن. خب بیشتر امید دانشمندها به همین اتفاقها است که این پلتفرم تبدیل به یک پلتفرم ترند در دنیا بشه که بیشترین فایل های صوتی رو ما بتونیم استخراج کنیم. و اما در ادامه مقاله به این نکته اشاره میکنه که مؤسسات تحقیقاتی مختلف کتابخانه‌های صوتی خودشون رو داشتن و هر مؤسسه به صورت مجزا این صوت‌ها رو جمع آوری کرده. اما مشکل اساسی که وجود داشته واسه این
مؤسسات تحقیقاتی این هست که این فایل های صوتی با یکدیگه به اشتراک گذاشته نمیشه. پس نیاز بوده که یک پلتفرم ایجاد بشه در آینده که تمام این فایل های صوتی در اون پلتفرم آپلود بشه که همه بتونن به صورت آزاد از اونها استفاده کنن که یک جورای تحقیقات بیشتری رو ما در این زمینه داشته باشیم. و اما یکی از ابتدایی ترین مزایای همچین پلتفرمی میتونه این باشه که مناطق مختلفی که بر روی کره زمین وجود داره و از لحاظ بیولوژیک خیلی غنی هستن شناسایی بشن. و دومین مزیت هم میتونه این باشه که گونه‌های جانوری که در مناطق مختلف دارن زندگی میکنن یک جورایی بتونیم با همدیگه مقایسهشون کنیم. به عنوان مثال میتونیم گویش‌های مختلفی که بر اساس اون منطقه جغرافیایی در بین اون آبزی‌ها در جریان هست رو یک جورایی تشخیص بدیم. مثال این اتفاق هم میتونه یک گونه ماهی باشه که زمانی که در دو منطقه جغرافیایی مختلف بر روی کره زمین داره زندگی میکنه اون صدایی که در حین مبارزه داره تولید میکنه متفاوت هست. یا حتی یک گونه از نهنگ‌ها زمانی که در نیمکره شمالی یا نیمکره جنوبی زمین داره زندگی میکنه صدای متفاوتی هم تولید میکنه. پس در نتیجه همچین پلتفرم‌هایی خیلی میتونه مفید باشه واسه همچین مقایسه‌هایی. البته این مواردی که ما در اینجا اشاره کردیم بهش یکی از ابتدایی ترین مزیت‌ها هست. به عنوان مثال در تحقیقات دیگه‌ای محقق‌ها از صداها استفاده کرده بودن واسه بازسازی یک منطقه‌ای که به صورت کامل تخریب شده بوده. محقق‌های این مقاله استفاده کرده بودن از صدایی که تپه‌های مرجانی تولید می‌کنن. خب این کار برای چه هدفی انجام شده بوده؟ این کار واسه این انجام شده بوده که اون ماهی‌هایی که در تپه‌های مرجانی و صخره‌های مرجانی زندگی می‌کنن دوباره به اون منطقه جذب بشن و یک جورایی بتونیم اون منطقه‌ای که صخره‌های مرجانی قبلا زندگی می‌کردن در اونجا بتونیم دوباره بازسازیشون کنیم. خب این یکی از مزیت‌های وجود همچین پلتفرم‌هایی هست که ما میتونیم آزمون و خطا کنیم یک جورایی که چه صداهایی میتونه مفیدتر باشه واسه اینکه یک منطقه‌ای که به صورت کامل تخریب شده رو دوباره بازسازی کنیم. خب دوستان این مقاله‌ای بود که من امروز انتخاب کرده بودم واسه مطالعه. اگر این مقاله رو مفید میدونستید میتونید این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید و اگر این ویدیو رو دوست داشتید میتونید اون رو لایک کنید. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید.